بچه‌ها جامون اپاسنه قریب بات مدگیم گپ زدن به فیلم دید یکی اگر دید ما میگریزیم بچه‌ها نخنده هیچی جوی خندش نیست خرس بچه‌ها مکید ایستن ما هم بکشیده است سه دیدگی به فیلم بر ما کاستوم ما وینیای خود نمیبینم اگر ای بومو نفهمه بکشیده است دیدی اگر ای هم بومو نفهمه دیگه خیلی نمیبینم جامون جوی تینجای یگان 150 متر زیاد نیست آها چرا فهمید بورا فهمیدگی اینه که ما رو دیدگی نیست راست همین طرف نگه داره یکی اگر یگان حرکت کرد بچه ما رنگ دفعه گذشتگی تلخ میگریزیم خیرسی مدت تا بچه داره بچه‌هاش سیر کردیست است طرز زندگی را مختص استشون تا تیرماه می آموزه بعد تیرماه جداشون میکنه بعضی هاشون یک جای میستن اگر غارشون کلان باشه زمستان خواب میکنن چقدر بزیبه نه طبیعت با همین حیوانات زیب داره یه آدم فقط ویران کننده طبیعت هست بوکش دیست است فهمیدگی بوی مورا کم کم بسیار نه بو یگان خرسی دیگر نفهمیده باشه که ما ندونیم ای قفون بیایه یک او درمون گیره
برادرای خرس ماده های دتا بچه داره. انیکدوت نقل کردن امکان نیست. انیکدوت خرس گذشتگی را برای که ای خرس گذشتگی قریبتر ای کمکک ترسیده ایستاده ایم. وضعیت مون جغل کرده میتونه که حمله کنه. 100-300 متر دور هم ای بچهش یگون چیز بینه، یگون چیزی مزاحمه، یگون کسی مزاحمه، یگون آدم، یگون حیوانی مزاحم یا که خیرسی نره بینه 200-300 متر سر ای قفاش دویده اگر بخواب بکنه خیلی میزنه، بخواب نکنه ای نزدیکی های با فرزندوش دورش میکنه. یعنی مادر ایده مادر برای فرزندش جانش میتیه. بچه هاشم کلان شدگیان، نیمتای خودش شدگیان. برو فهمید. آها ما را دید و فیلم که بلند زدیم. آها ترسید. همین خیلی بچه وقتی که ای حیوان ترسیدی، حیوان میفهمه بوی ترسته، بعد امکانی حمله کردن داره. علال خصوص همی خیرسی بچه دار بسیار گنده ای. یکی اگر در نزدیکیش پیدا شای به حد گنده ای و بو کشیده است که بوی گرفتگی من درسته یا نادرست. نترسه، ما یگان چی تو گفتنی نترسه. خیرسا شما زیبی طبیعتی. سال دیگه نجه 3 تا خیرس میشه. دنباش نبین، دنباکای میده یک فربه نسبت سال گذشته امسال فربه هن. یگان چیز دیگر نگریخته باشم. ما اینجا با شکم زدگی و جو هم بوی ما را فهمیدگی. ای بوی دیگه چیز نمیترسه. کم کم سرخرنگه نه. بو میکشه که بو جوش چی بود تک جای مورد دیدگی نیست. بچهش گشت. اینش هم خمیده ایستاده است. بخم پایین خم خریدتر بیو. شمال از طرفی قفا وزیدن گرفت. طرفی خرسا وزیده است و فیلم حاضر بورا میفهمم میگریزه. خرسا خراکشو حاضر فقط رو میکنه میخوره. فقط رو اگر فایده نک نمیبود خیرس نمیخوردش. در یک روز هزارها تنه رو میکنه میخوره. انا بود از طرف چپ شد بوی ما را گم میکنن. هر سش بو کشیدن.
سگو دکجوی هستن دیور نیستن ای خفابدن طرف همو اسب رفتگین چی گفتیم خیرس حاضر رو میخره بعضی جوهادا سغره میکنه میخره ایچه سغره میکنه سغر میخره حالی در یگون گو مال اسب مردم خیرس حمله کردگی نیست حاضر امسال یکی گرگ حمله کرد در یک هفته 4 تا گوی مردم خورد گوه را ایلاق بردن برف زد باز آوردن شون بر وقت تر می بردن امسال برف زد گرفتن آوردن شون در یک هفته ای که در ایلاق بودن تو برزنی را یک هفته 4 تا گوه خوردن گرگو 3 تا گرگای یک تاش میگن که کبوت رنگای خیلی مسئله گرگو لی وقفش میکنیم تماشا میکنیم نکی میگن یک تاش کبوتای گرگی بوز بلای گوه میزنن فقط کلاش میمونن یگان استخوان دیگر پیدا نمیشه 4 تا گوه یگان استخوان پیدا شدگی نیست بغیر کلا اگر خیس باشه کمتر گوشتی نوا میخره باقی موندهش میبره یگانجا تایخوک میکنه تو ویران شدنش ویران کشید بعد میخرش برای همین میدونیم که گرگه خرس نیست انا گریختن نیکی اطراف تریتور خودشون های دور نمیرن نمیجا چریده گشتن میگیرن آواز مبروردیم دیدنمون خیلی تمام برادرها با فکرم غم ندیم خرسی رو دیگه نگریزن دور دارن در شاخی درخت برمزه است چی غم دیگر شونتیم رفتن گیرن برای خچو دویده بازی کردی سنده
خیر برادر عزیز، همیشه زنده باشید، در امان الله باشید. تا وخری دیگر خدا نگهدار. ما رفتیم.